سلام دوستان عزیز، به کانال یوتیوب بافتنی با مینا خوش اومدید. امیدوارم که حالتون خوب باشه. دوستان این هفته براتون این پاپوش ها رو که بدون درس هست آماده کردم که از این کلاف میتونید استفاده بکنید برای بافت هر پاپوش. کارتوپو فلورا و از میل شماره 3 استفاده کردم. امیدوارم که از بافت این پاپوش ها خوشتون بیاد. ببینید دوستان، هیچ کدوم از قسمت ها درز نداره و به آسونی میتونید شما ببافید. در عرض یک روز میتونید وقت بذارید ببافید و استفاده بکنید. نخ خیلی زیادی هم استفاده نمیشه دوستان. از کلاف هایی که تو خونه دارید اگر مخصوص پاپوش هست میتونید استفاده بکنید. ببینید دوستان، این چون که بافتش رکن هستش، برای اینکه اندازه گیری بکنید حواستون باشه که نباید خیلی بزرگ ببافید، چون بعدش تو پا باز میشه و گشاد میشه. ببینید این کشسانی داره به خاطر اینکه بافتش رکن هستش. این رو باید مد نظر بگیرید برای اندازه گیری کردن که در ویدیو براتون یکم توضیح دادم. اگر آماده هستید بافت این پاپوش رو با هم شروع میکنیم. خب دوستان ببینید، برای بافت این پاپوش از این قسمت شروع شد. از این قسمت شروع شده، بافته شده، بعد رسیده به این قسمت ها بافته شده که اول یه همچین شکلی رو ما باید ببافیم. خب من از اینجا براتون توضیح میدم. 22 تا دونه با نخی که گفتم باید سر بندازید، 22 تا دونه سر بندازید و این 22 تا دونه رو به شکل بافت رکن ببافید. و برای این پاپوش ببینید الان چند تا بافت رکن داریم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 14 16 18 19 20 21 22 23 24. یک دونم این قسمت 25 تا 25 تا باید بافت رکن داشته باشید. میایم همه دونه ها رو برای بافت رکن باید از زیر ببافید. به این صورت از زیر کل بافتمون رو با میل شماره 3 هم باید ببافید. میبافیم. بافت رکن همه رچ ها رو میتونید از زیر ببافید یا همه رچ ها رو از رو. این رچ رو من میبافم از زیر. رج بعدم دوباره از زیر، یعنی کل رج ها از زیر هستش. باید ادامه بدید تا 25 تا بافت رکن بهتون بده. الان ببینید این سمت رو که بافتم الان یک دونه بافت رکن دارم. دوباره رج بعد دونرتون رو در بیارید. دونه رو در میارم، نخ رو بندازید اون سمت و دوباره از زیر ببافید. من این بافت رو انجام میدم، فقط حواستون باشه وقتی که میبافید نختون رو طوری بگیرید که این سمت به صورت گندمی بیفته و همچنین این سمت. من الان این قسمت رو میبافم. بعد از اینکه 25 تا بافت رکن رو بافتیم دوستان، ببینید این الان به نظر کوچیک میادش، ولی وقتی که پا میکنی پاپوش تموم که میشه ببینید این کشیده میشه، تو پا باز میشه. این رو در نظر بگیرید و به این صورت باید اندازه بگیرید. بعد 25 تا بافت رکن که بافتید، ببین با این نخی که من معرفی کردم میل شماره 3، اگر برای سایز 37 38 39 میبافید همین قدری که من میگم ببافید اندازه در میاد. اگر برای سایز بالاتر بخواید ببافید یه 2 تا بافت رکن رو اضافه بکنید. خب الان رسیدیم به این قسمت دوستان، به این قسمتی که باید رنگ بندی ها رو شروع بکنیم. الان من از روی این براتون توضیح میدم. ببینید این نخی که همرنگ زمینی هستش تا بالا بافته نشده. ببینید 12 تا دونه بافته شده و برگشتم. یعنی که برای هر رنگ 2 رج استفاده شده
بعد ببینید 2 رج از این سرمه‌ای، 2 رج از این رنگ. ولی اینا 12 تا دونه 12 تا دونه هستش تا انتها. ببینید به این صورت که من الان براتون توضیح میدم. بعد از اینکه این بافت رو انجام دادید و میخواید نخ رو اضافه بکنید، ببینید آخرین دونه رو نبافید. الان این قسمت رو ببینید، من تا این دونه بافتم، این دونه آخر رو نبافته روی میل گذاشتم، وقتی که فقط میخواید رنگتون رو تغییر بدید. الان من این رنگ رو در نظر گرفتم و میخوام اضافه بکنم. سرش بچینم رو. خب از همینجا شروع میکنم. کل بافتمون به صورت بافت رکن هست دوستان. خب یه 2 تا دونه من میبافم. بعد این رو گره میزنم. این رو به این صورت گره بزنید سفت بشه. خب ببینید الان این تکه نخی که مونده شما میتونید همینجا به این صورتی که من براتون توضیح میدم پنهانش بکنید. ببینید این نخ رو روی این نخ بندازید به این صورت و بافتتون رو ببافید. به این صورت مخفی میشه و دیگه نیازی نیست که در انتها بخواید از سوزن استفاده بکنید. اینطوری روی این نخ قرار بدید. و ببافید. الان نخی که اضافه کردم 2 رج باید به صورت بافت رکن ببافیم. من الان این 2 رج رو میبافم از زیر. خب الان ببینید دومین رج رو که دارم بافتم به دونه آخر که رسیدید، چون که میخوایم نخ رو تغییر بدیم، گفتیم این دونه آخر رو نبافته وارد میل میکنیم به این صورت و الان باید با این رنگ ببافیم. چون که 2 رج گفتیم که از هر رنگمون از 2 رج تشکیل شده. خب الان این نخ رو باید بندازم اون سمت. خب الان میخوایم از این رنگ استفاده بکنیم. ببینید این رنگ زمینه کارمون هم از این رنگ تشکیل شده. برای این 12 تا دونه ببافید همونطوری که براتون توضیح دادم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. این یه رج. باید یک رج دیگه ببافم. نخ رو میندازم زیر. توی این قسمت دوستان برای اینکه بافتمون جمع نشه دونه اول رو هم ببافید. خب این 12 تا دونه رو از زیر میبافم. خب به دونه آخر که رسیدم نخ رو میارم سمت خودم. دونه آخر رو نبافته روی میل میندازم، چون که میخوام از این رنگ استفاده بکنم و رنگم رو تغییر بدم. این قسمت رو ببینید دوستان، این دونه ها 12 تا 12 تا هستش تا انتها بافته نشده. خب الان نوبت این رنگ هستش. 2 رج رو با اون رنگ بافتم. این 12 تا دونه با این رنگ بافته میشه.
بعد از اینکه این 12 تا دونه رو بافتید به این صورت 5 تا دونه اضافه میکنم و از همین رنگ میبافم. 1 2 3 4 5 تا دونه میمونه. بعد برمیگردم دونه اول رو میبافم، بقیه دونه ها هم از زیر بافته میشه. الان با این رنگم 2 رج بافته شد. تا برسیم به یک دونه آخر، چون که دوباره میخوام رنگ رو عوض بکنم نخ رو میارم سمت خودم و اون دونه رو نمیبافم. خب الان نوبت این رنگ شد. خب گفتیم که هر وقت به این رنگ رسیدیم اینا 12 تا دونه هستش، تا آخر این تغییری نمیکنه. دورش باید این 12 تا دونه رو ببافم از زیر. ببینید به اینجا که رسیدی 12 تا دونه هستش. 2 4 6 8 9 10 11 12. نخ رو میندازم سمت زیر و بافتم رو ادامه میدم. دونه اول رو میبافم و بقیه دونه ها هم از زیر بافته میشه. نخ رو میارم سمت خودم، دونه آخر رو نبافته وارد میل میکنم و الان نوبت این نخ هستش. این 12 تا دونه با این رنگ میبافم اینو. خب ببینید اینجا یه فاصله افتاده. این 5 تا دونه رو قبلا بافته بودیم. خب این 5 تا دونه رو میبافم. 5 تا مونده بود. حالا توی این رج این 5 تا رو هم اضافه میکنم. یعنی اینکه توی این قسمت کل دونه ها بافته میشه با این رنگ و رج برگشت هم دوباره کل دونه ها بافته میشه. دونه اول رو در میارم. کل دونه ها از زیر میبافم. به غیر از دونه آخر که چون میخوام رنگ رو تغییر بدم دونه آخر رو نبافته وارد میل میکنم به این صورت. خب الان دوباره نوبت این رنگ شد. این رنگ که دیگه به همون صورت بافته میشه. 12 تا دونه کلا 2 رج از زیر میبافم. این 12 تا دونه یه رجش رو بافتم. نخ رو زیر میندازم. دونه اولم بافته میشه و بقیه دونه ها از زیر بافته میشه. دونه آخر نبافته وارد میل میشه. دوباره نوبت این نخ شد. پس ببینید این 12 تا دونه 2 رج بافت رکن بافته میشه. این نخی هم که اضافه کردیم ببینید یک بار 2 رج به صورت کامل بافته میشه، یک بار 5 تا دونه اضافه میشه. الان نگاه کنید، الان من این قسمت 12 تا دونه رو میبافم با این رنگ. 2 3 4 5
6 7 8 9 10 11 12 5 تا دونه اضافه میکنم 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا 5 تا روی میل میمونه و برمیگردم. دونه اول رو هم ببافید. خب کل دونه ها رو از زیر میبافم. دیگه اینا تکرار میشه دوستان. این دونه نبافته وارد میل میشه. دوباره میرسیم به نخی که برای زمینه هستش. اینجا 12 تا دونه بافته میشه. و برمیگرد. دونه اول رو میبافم و بقیه دونه ها از زیر بافته میشه. دونه آخر نبافته وارد میل میشه و نوبت این نخه الان. ابتدا این 12 تا دونه رو میبافم. توی این رج کلا دونه ها همه بافته میشه از زیر. رج بعد هم به همین صورت. ببینید این قسمت ما 5 تا دونه قبلش بافته بودیم. الان این 5 تا دونه رو میبافیم و 5 تا دونه‌ای که قبلا نبافته بودیم توی این رج اضافه میشه. یعنی اینکه توی این رج الان کل دونه ها از زیر بافته میشه. رج بعد هم به همین صورت. پس با این رنگ یک بار دو رج به صورت کامل بافته میشه، یک بار 5 تا دونه اضافه میشه و بافته میشه. یعنی 5 تای آخر نبافته روی میل میمونه. دیگه یکم که ببافید مشخص میشه، اصلا نیازی به شمردن نیست. خب دونه آخر نبافته. الان دوباره نوبت این رنگ هست. این رنگ 12 تا بافته میشه دو رجش. و برمیگردیم. دوستان دیگه تکرار هستش. حالا این دونه اول رو میبافیم. حالا من یه بار دیگه میبافم براتون. خب الان رسیدم به این قسمت. دونه نبافته وارد میل میشه. خب نوبت این نخ هستش. این 12 تا دونه رو ابتدا میبافیم با این رنگ. خب ببینید اینجا باید 5 تا دونه اضافه بکنیم. 1 2 3 4 5. یعنی به بافتمون اضافه کنیم. منظورم اینه که ببافیم این 5 تا رو. این توی این قسمت ببینید دو رج رو به صورت کامل بافته بودیم. الان دوباره اینجا 5 تا میبافیم. 5 تا روی میل میمونه. برمیگردیم. دوباره دونه اول رو میبافم و
کل دونه ها از زیر بافته میشه. نخ رو میارم سمت خودم و نبافته وارد میل میشه. ببینید وقتی به این نخ میرسید دونه آخر نبافته وارد میل میشه و بعد با این نخ بافته میشه دیگه. ببینید الان به این شکل در اومده. الان باید من این رو میشمارم براتون، رنگ زمینه رو براتون میشمارم. اینجا سرمه‌ای هستش. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 اینجا 23. یک بار دیگه بشمارم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 تا دوستان. 22 تا از این رنگ باید داشته باشیم. الان باید ببینید الان چند تا شده برای من. 1 2 3 4 5 تا 22 تا بشه. بعد دوباره باید این قسمت رو یه بار دیگه اون سمت یعنی ببافیم. یعنی ببینید الان این قسمت رو بافتیم، این قسمت رو هم شروع کردیم، تموم که شد 22 تا باید این قسمت رو بافت رکن 25 تا ببافیم. الان من این قسمت ها رو همونطوری که براتون توضیح دادم میبافم. بعد از اینکه این قسمت ها رو بافتیم ببینید این رنگ رو اگر من بشمارم 22 تا دونه از این رنگ قهوه‌ای بافتیم. همینقدر کافی هستش و بعد دوباره باید بافت رکنمون رو شروع بکنیم و دقیقا مثل همین قسمت 25 تا بافت رکن رو ببافیم. الان من اون نخ رو دیگه احتیاج ندارم. این رنگ رو این رو چیدم و این رو از رو همین رد میکنم و بافتم رو شروع میکنم. این رنگ رو میتونید از روی این رد بکنید، به همین صورت پنهانش بکنید و دیگه در انتها احتیاجی نیستش که با سوزن اون رو بخواید. دوستان به همین صورت باید 25 تا بافت رکنمون رو ببافیم، یعنی دقیقا همینقدر. من این قسمت ها رو میبافم. خب این قسمت رو من بافتم و کور کردم به صورت ساده. نخ رو چیدم دوستان. ببینید الان ما این قسمت ها رو بافتیم، یعنی این قسمت رو بافتیم، این قسمت رو هم بافتیم و الان باید کف پاپوشمون رو ببافیم. این قسمت رو الان براتون اینجا رو براتون توضیح میدم. خب ببینید دوستان از این قسمت ها باید دونه بگیریم. از هر گندمی یک دونه باید بگیریم و بعد بافت رو با هم شروع میکنیم. الان این قسمت روی پاپوش هستش، نمای روی پاپوش هستش و از این قسمت ها باید دونه بگیریم. من نخ رو اینجا اضافه میکنم. ببینید از هر گندمی که میبینید از همین ابتدا یه پره، دوتاش رو باید بگیرید. نگاه کنید، دوتا پر گندمی رو میگیرم و یک دونه در میارم به این صورت. دوباره از این قسمت یک دونه میگیرم و در میارم. این رو هم اینجا گره بزنید. این نخ رو هم به این صورت رد بکنید. تا انتها باید دونه بگیریم دوستان. ببینید
دونه گرفتن راحت هستش. به همین دلیل من بهتون گفتم که این قسمت های بغل باید به شکل گندمی باشه که برای دونه گرفتن بتونیم ازش استفاده بکنیم. الان باید از این قسمت ها 25 تا دونه بگیریم، چون 25 تا بافت رکن داشتیم دیگه. 25 تا باید دونه بگیریم. تا برسیم به قسمت رنگی، اونجا هم باید از هر رنگ یک دونه بگیریم. خب ببینید الان این قسمت باید 25 تا دونه باشه. 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 23 24 25 تا دونه. حالا ببینید این قسمت هم به این صورت افتاده. از این رنگ یک دونه، از یه دونه هم از رنگ قهوه‌ای باید بگیریم. هم به این صورت دونه ها رو میگیریم. خب من اینو تا انتها دونه ها رو میگیرم، بعد میشمارم. توی این قسمت باید از میل سیمی استفاده بکنیم، به خاطر این فرمی که این بافت ما پیدا کرده. میل سیمی باید استفاده بکنیم. بعد دونه ها رو من گرفتم. ببینید این قسمت 25 تا دونه، این قسمت هم 25 تا و قسمت وسط 45 تا، یعنی میشه 95 تا دونه الان روی میل هستش. که بعد از اینکه این دونه ها رو داخل میل کردید، باید یک رج دوستان همه دونه ها رو از زیر ببافیم، یعنی بافت رکن. به این صورت من کل دونه ها رو الان از زیر می بافم. الان میخوایم این قسمت رو ببافیم. ببینید این قسمت جلو هستش. این قسمت 7 دونه احتیاج داریم. بعد همینطور یکم زیاد میشه تا برسه به 13 تا دونه، بعد دیگه صاف بافته میشه. الان این قسمت هستیم. ببینید کلا 95 تا دونه داشتیم، درسته؟ از این 95 تا دونه 7 تا دونه رو برای وسط در نظر میگیریم. بعد هرچی که موند تقسیم بر 2 میکنیم. الان 88 تا دونه میمونه که 44 تاش برای این قسمت هست، 44 تاش برای این قسمت، با این 7 تای وسط میشه 95 تا. حالا این وسط رو به این صورت بافتش رو شروع میکنیم. ابتدا این قسمت رو به صورت بافت رکن میبافیم تا برسیم به علامت گذار. خب اول این 44 تا رو من میبافم. چهل و 44 تا دونه رو که بافتیم رسیدیم به این علامت گذار. علامت گذار رو اینجا میزنیم. رج بعد دیگه علامت گذارها رو برمیداریم، اصلا نیازی نیست، فقط برای اینکه این قسمت رج اول رو ببافیم هستش. الان 7 تا دونه رو میبافم. 2 تا، 3 تا، 4، 5، 6، 7. این علامت گذار رو هم کنار میذارم. خب الان از اینجا به بعد باید رج‌های رفت و برگشت رو تکرار بکنیم. ببینید 7 دونه رو که بافتید نختون رو زیر بندازید به این صورت. بعد دونه اول رو در بیارید. 2 تا، 3، 4، 5، 6، 7. این علامت گذارم دیگه احتیاجی نداریم، این رو هم کنار میذاریم. بعد دوباره نخ رو زیر بندازید. الان ببینید این 7 دونه وسط به این شکل در اومد. دونه اول رو در بیارید. الان ببینید بعد از اینکه این بافتمون تموم شده، یک دونه بافت رکن توی این قسمت 7 تشکیل شده به این صورت. الان اینجا باید زیاد کردن دونه ها رو انجام بدیم.
2 تا 3 4 5 6 این 7 دونه‌ای که داشتیم. خب الان این قسمت ببینید فاصله‌ای که اینجا افتاده، این 2 تا دونه‌ای که روی میل هست جزء 44 تا دونه‌ای بود که شمرده بودیم. این رو 2 تا یکی می‌کنیم، به این قسمت وسط 1 دونه اضافه میشه. الان دونه هامون شد 8 تا. باید این کار رو انجام بدیم از هر دو طرف تا دونه هامون به 13 تا دونه برسه. خب الان 1 2 3 4 5 6 7 8 این 8 دونه رو میبافیم. دوباره به این قسمتی که فاصله افتاده رسیدیم. یه دونم اینجا 2 تا یکی میکنیم، دونه هامون شد 9 تا. دوباره نخ رو زیر میندازیم، برمیگردیم. دونه اول رو در میاریم، 2 تا 3 4 5 6 7 8 9 تا. دوباره به این قسمت رو رسیدیم، یه 2 تا یکی میکنم اینجا. خب دونه هامون شد 10 تا. دوباره برمیگردم، دونه اول رو در میارم، 2 تا 3 تا. اصلا شمردنم دیگه لازم نداره، فقط باید بشماریم که 13 تا دونه بشه. 1 2 3 4 5 تا 6 7 8 9. الان این 10 تا. ببینید دوباره به جایی که فاصله افتاده هستیم. الان دونه هامون رسید به 11 تا دونه. بعد این کار رو تکرار بکنیم تا دونه هامون 13 تا بشه، کافی هستش. 2 تا 3 4 5 6 7 8 9 10 11. دوباره یه 2 تا یکی اینجا میکنیم، دونه هامون رسید به 12 تا دونه. نخ رو سمت زیر میندازیم، دونه اول رو در میاریم، دوباره 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. یه 2 تا یکی اینجا میکنیم و دونه هامون 13 تا شد. خب ببینید به این شکل در اومده بافت ما. وقتی 13 تا دونه که شد، نختون رو زیر بندازید. از این به بعد باید به این صورت انجام بدید بافتتون رو. دونه اول رو در بیارید. ببینید الان کلا این 13 تا دونه دیگه ثابت هست تا بالا. شما یک دونه مونده که تموم بشه، یعنی تا دونه 12 رو ببافید. هر رج به این صورت هست تا دونه 12 رو ببافید. شمردن هم نیازی نیست. ببینید اینجا این دونه 13 هست، این قسمتش فاصله افتاده. این دونه 13 رو با یکی از دونه هایی که روی این میل هست با هم بگیرید و از زیر 2 تا یکی بکنید. دوباره دونه هامون رسید به همون 13 تا، یعنی این 13 تا ثابته. ببینید 2 4 6 8 10 12 13. نخ رو سمت زیر بندازید و از اون سمت هم همین کار رو باید انجام بدیم، یعنی تا دونه 12 میبافیم. تا دونه 12 بافتم، رسیدم به دونه 13. این دونه رو با یکی از دونه هایی که روی این میل هست با هم از زیر یکی میکنم. دوباره بر میگردم. دیگه تکرار هست دوستان. این کار رو باید انجام بدیم تا دونه هایی که این قسمت و این قسمت هست فقط 2 تا
بمونه، یعنی 2 تا توی اینجا بمونه، 2 تا دونه هم این قسمت بمونه که بعد قسمت بعدی رو شروع بکنیم. الان دوباره تا دونه 12 میبافم. دونه 13 که رسیدم اینو با یکی از این دونه ها با هم یکی میکنم، یعنی هر دفعه یک دونه از این سمت و یک دونه از این سمت کم میشه. دوباره نخ رو زیر میندازم، دونه اول رو در میارم، 2 تا 3 تا 12 تا دونه رو میبافم. به این صورت به دونه 13 که رسیدم دوباره همون کارا رو تکرار میکنم. ببینید دوستان، این کارا رو تکرار بکنید، کم کردن ها رو به همین صورت انجام بدید تا 2 تا دونه این سمت و 2 تا دونه این سمت دونه داشته باشیم. این قسمت ها رو همونطوری که براتون توضیح دادم بافتم. ببینید به این شکل در آمده. بعد الان 2 تا دونه این قسمت هست مونده و 2 تا دونه هم این قسمت. الان میخوایم قسمت پشت رو، این قسمت رو براتون توضیح بدم. خب پس وقتی که 2 تا دونه این قسمت مون، 2 تا دونه این قسمت پشت رو شروع میکنیم. ببینید دونه اول رو در بیارید، این دونه ها رو از زیر ببافید تا برسید به یک دونه آخر. خب ببینید الان رسیدیم به این یه دونه آخر. مثل همون قسمت این دوتا رو با هم میگیرم و یکی میکنم به این شکل. نخ رو میندازم اون سمت. خب دونه اول رو در میارم، یک دونه میبافم. ببینید الان قسمت پشت کار هستیم. یک دونه بافتم و اینجا یه 2 تا یکی میکنم، چون دونه ها برای قسمت پشت زیاد هستش. یه 2 تا یکی این قسمت میکنم. به این صورت بافتم رو ادامه میدم. اون قسمت هم ببینید اینجا 4 تا دونه مونده تموم بشه. این 2 تا که هیچیه، 2 تا 4 تا این 2 تا رو میبافم. یه 2 تا یکی هم این قسمت میکنم، یعنی دقیقا مثل همین قسمتی که بافتم. ببینید اینجا یه 2 تا دونه داشتم، یه 2 تا یکی کردم. این قسمتم الان 2 تا یکی کردم، 2 تا دونه هستش. الان این رو میبافم. اینجا این دونه و این دونه با هم یکی میشه. ببینید این قسمت الان 2 تا دونه، یه 2 تا یکی شده. این قسمت هم 2 تا دونه و یه 2 تا یکی شده. بعد این دونه یه دونه مونده. نخ رو میندازم زیر، دونه اول رو در میارم، اینا رو از زیر میبافم. اینا رو از زیر میبافم تا برسم به دونه آخر. ببینید اینجا فاصله هستش. این دونه رو با این دونه آخر 2 تا یکی میکنم. در واقع دونه هامون تموم شد. نخ رو میندازم زیر، دونه اول رو در میارم، دومین دونه رو از زیر میبافم. یه 2 تا یکی هم این قسمت انجام میدم. دونه رو از زیر میبافم تا برسم به 4 تا دونه آخر. 1 2 3 4 تا. یه 2 تا یکی هم این قسمت انجام میدم. بعد این دونه رو از زیر میبافم،
رسیدیم به این قسمتی که فضای خالی هستش. این دونه رو با این دونه میگیرم و دوتا یکی میکنم. الان دونه هامون رو میشمارم: 2 4 6 7 8 9. این 9 تا دونه ای که مونده برای قسمت پشت هست و بافت رو شروع میکنیم. دونه اول رو در میارم، از زیر بافته میشه این دونه ها تا برسم به دوتا دونه آخر. به دوتا دونه آخر که رسیدید اینجا یه دوتا یکی باید انجام بدید دوستان. خب اینجا الان دونه های ما 8 تا هستش. دوباره وقتی که از این قسمت، یعنی اولین گندمی که میبینیم، ببینید اینجا اولین گندمی که میبینیم یک دونه میگیریم، دوباره دونه هامون میشه 9 تا دونه. این 9 تا دونه در واقع تا انتها که ببافیم ثابت هستش و هر رشت که میبافیم یک دونه از این سمت، یک دونه از گندمای این سمت که میگیریم، بافتمون در انتها به این شکل در میاد و از دو طرف به هم وصل میشه. حالا قسمت پشت کار هستیم. نخ و زیر میندازم، دونه اول رو در میارم. کلا هر رج باید ببافیم تا دوتا دونه آخر و دوتا دونه آخر رو باید دوتا یکی بکنیم و بعد از قسمت زیر، یعنی وقتی که نمای پاپوش به سمت خودمون هست، از بغلا دونه بگیریم. الان رسیدیم به دوتا دونه آخر. دوتا دونه آخر رو دوتا یکی میکنم. خب ببینید دوتا یکی کردیم. الان 8 تا دونه است. وقتی یک دونه از این سمت هم بگیریم میشه 9 تا دونه. خب قسمت پشت کار دونه نمیگیریم، از این قسمت میگیریم. ببینید از این قسمت، از همین اولین گندمی یک دونه به این شکل میگیریم. ببینید برای اینکه اینجا راحت تر باشه این قسمت، از قلاب هم میتونید استفاده بکنید. خیلی راحت دونه رو بگیرید و بندازید روی میل به این شکل. حالا این دونه ای که گرفتیم ما در میارم، اولین دونمون هست. دوباره دونه هام رو میبافم تا برسم به دوتا دونه آخر. دیگه دوستان بقیهش تکرار هستش. حالا من یه چند رجی میبافم براتون. الان دوتا دونه آخر رسیدم، دوباره دوتا یکی میکنم، دونه ها میرسه به 8 تا. یک دونه که اضافه میکنم از این گندمی های این بغل، ببینید از گندمی های بغل که اضافه میکنم دوباره دونه ها 9 تا دونه میشه به این شکل. قسمت پشت کار رو بدون تغییر میبافم. دونه اول رو در میارم، اینا رو میبافم دوباره تا دوتا دونه آخر. هر رشت تا دوتا دونه آخر میبافم و دوتا دونه رو کم دوتا یکی میکنم. بعد برمیگردم این سمت، دوباره باید از این گندمی هایی که اینجا هست دونه بگیرم. این قسمت رو میتونید از قلاب استفاده بکنید. ببینید اینجا یک دونه میگیرم روی میندازم. ببینید از هر کدوم اینا باید دونه بگیریم. اینجا ببینید قشنگ مشخص هستش. دونه اول رو در میارم، دوباره سفتش میکنم، میبافم. دوتا دونه آخر که رسیدم دوتا یکی میکنم. این قسمت که میخوام دونه بگیرم نیازی به قلاب نیستش. ببینید از همین قسمت ها به این شکل دونه گرفته میشه.
تا دونه آخر 2 تا 1 میشه. ببینید الان 2 4 6 8. وقتی که دونه از این قسمت بگیریم دوباره دونه هامون تبدیل میشه به 10 تا دونه، به 9 تا دونه ببخشید. از همین قسمت ببینید اولین گندمی که میبینم میگیرم. اینو روی میل میندازم. ببینید الان قسمت پشت به این شکل در اومده. دو تا دونه آخر یکی میکنم، بعد یک دونه از اینجا میگیرم. دیگه دوستان باید این کارا رو تکرار بکنید تا به این قسمت برسیم. نگاه کنید تا انتها که این قسمت ها به هم دیگه وصل میشن و به این شکل در میاد. این قسمت رو تا انتها که بافتیم، حالا این 9 تا دونه رو دیگه باید کور بکنیم. به همین شکل ساده اینا رو 2 تا 1 میکنیم. خب دوستان بافت ما تموم شد. الان فقط باید این قسمت رو براتون توضیح بدم، این حاشیه‌ای که اینجا بافتم. الان پاپوش ما به این شکل در اومده. فقط الان این قسمت، این حاشیه رو باید براتون توضیح بدم که شما میتونید حاشیه های دیگه ای هم که بلد هستید از اونها هم استفاده بکنید. دوستان از این رنگ استفاده میکنم، از همین قسمت قلابم رو وارد میکنم، یک زنجیره میزنم و سفتش میکنم به این صورت. بعد تو هر کدوم از این گندمی هایی که هست ببینید الان قلابم رو وارد میکنم، یک دونه در میارم و 2 تا 1 میکنم. تو بعضی از قسمت ها یکی از گندمی ها رو رها بکنید، تو گندمی بعدی بزنید که یه کمی بافت قسمت بالاتون جمع وایسه. ببینید الان گندمی رو قلاب رو وارد میکنم، یک دونه در میارم و بعد 2 تا 1 میکنم. حالا اینجا یک دونه گندمی رو رها میکنم، تو گندمی بعد میزنم. حالا اینجا یک گندمی رو رها میکنم توی گندمی بعدی. نخ رو در میارم، 2 تا 1 میکنم. به همین صورت تا انتها این کار رو انجام میده. به این شکل در میاد.
اینو من تا انتها انجام میدم. دوستان پاپوش ما به انتها رسید. حاشیه رو هم بافتم، به این شکل در اومده. ببینید دوستان، چون که بافتش ریکن هست، برای اندازه گیری حواستون باشه که این ببینید کشسانی داره. اگر شما بخوای سایز بزرگتر ببافید، ببینید از این قسمتی که بافت ریکن هست این قسمت ها رو زیادتر بکنید. اگر خواستید کوچیک بکنید از همین قسمت چند تا بافت ریکنتون رو کمتر انجام بدید، وگرنه بقیهش رو به همین صورت ببافید. قسمت ها ببینید به این شکل در اومده. امیدوارم که از بافت این پاپوش خوشتون اومده باشه و شما هم ببافید و لذت ببرید. دوستان اگر خوشتون اومد عضو کانال بشید و من رو همراهی بکنید با لایک و کامنت. از همه شما دوستان تشکر میکنم. خدا نگهدار.